دوستان سلام. به کانال پارادوکسیلین خوش اومدید. حتما ترانه خزان عشق رو شنیدید. شد خزان گلشن آشنایی. این ترانه با آهنگسازی و خوانندگی جواد بدیع‌زاده از ترانه‌های موندگار موسیقی ایرانیه. اما امروز می‌خوایم به زندگی شاعر این ترانه یعنی رهی معیری بپردازیم. خاطره امروزمون رو از قلم پرویز خطیبی، هنرمند قدیمی رادیو ایران بشنویم. اسم این ویدیو خزان عشق، داستان زندگی رهی معیری. خزان عشق، داستان زندگی رهی معیری. شبی که واسه آخرین بار چهره تکیده و چشمای گود افتاده رهی معیری رو که در برابر طوفان مرگ ایستادگی می‌کرد دیدم، یکی از تلخ‌ترین لحظات زندگی من بود. از مدت‌ها پیش علی تجویدی به دوستا و نزدیکاش گفته بود که به زودی یه تک‌خال جدید به زمین میزنم و خواننده خوش صدایی رو که کشف کردم تو برنامه صبح جمعه رادیو معرفی میکنم. به گفته تجویدی، این خانم خواننده که ماها تحت تعلیم قرار داشت، خواهر مهستی بود که اون روزها تازه به شهرت رسیده بود. تجویدی معتقد بود که این یکی بیشتر از خواهرش گل میکنه. اما تنها یه نگرانی داشت و اون هم این بود که ترانه‌هاش هنوز آماده نبود. رهی معیری، شاعر و ترانه‌سرای نامدار، در چنگال بیرحم بیماری سرطان گرفتار بود و از مدت‌ها پیش با دوستا و آشناها رابطه‌ای نداشت. حتی افرادی مثل علی تجویدی کمتر موفق می‌شدند با رهی تماس بگیرند. تنها وسیله ارتباطی تلفن بود که شاعر رغبتی به حرف زدن با اونم نداشت. اما وقتی از دهن تجویدی شنید که قول داده خواننده جدیدش رو 2 هفته دیگه از رادیو معرفی کنه، با وجود اون همه درد و رنج 3 شب قبل از ضبط ترانه آزاده‌ام رو در اختیارش میگذاره. رهی از ترانه‌سراهایی بود که هرگز زمان معینی رو واسه تحویل شعرش تعیین نمی‌کرد. همیشه میگفت شاعر هر لحظه که اراده کنه نمیتونه شعر خوب بسازه. شعر مثل بارونه و باید به سر و روی شاعر بباره. یه وقتایی اتفاق میافتاد که رهی ترانه‌ای رو 2 روزه آماده می‌کرد و گاهی هم اونقدر وسواس به خرج میداد که ساختن شعر 2 یا 3 ماه طول می‌کشید. شاید به همین دلیله که ترانه‌های رهی اکثراً جاودانی شدن و هر کدومشون به نوبه خودش از مضمونی بکر و تازه برخورداره. شبی که قرار بود هایده به استودیو رادیو ایران بیاد و همه با ارکستر بزرگ ترانه آزاده‌ام رو به سرپرستی تجویدی ضبط کنند، یکی از اتومبیل‌های رادیو رو به دنبال رهی فرستادن و اونم بعد از ماه‌ها غیبت موقعی به اداره اومد که جز نوازندگان و مسئولان ضبط و تجویدی کس دیگه‌ای نبود. حدود ساعت 11 شب وقتی آخرین برنامه همه روز همینجا همین ساعت رو نوشتم، از اتاق بیرون اومدم تا به خونه برم. جلوی در استودیو شماره 8 با چند نفر از نوازنده‌ها که مشغول صحبت بودن برخورد کردم و از اونا شنیدم که قرار خواننده جدید تجویدی اولین آهنگش رو ضبط کنه. با وجود خستگی فراوون، حس کنجکاویم تحریکم کرد که برم این خواننده تازه‌کار رو ببینم. وقتی قدم تو اتاق فرمان استودیو گذاشتم، تجویدی رو دیدم که با اون خانم خواننده سر و کله میزنه. مسئولای ضبط و 1-2 نفر دیگه هم بودن و من نتونستم در لحظات اول به حضور رهی تو اون محل پی ببرم. اما تجویدی بعد سلام علیک با انگشت رهی رو نشون داد و گفت رهی جان اینجاست. چشمم که به رهی افتاد دلم لرزید و واسه چند لحظه زبونم بند اومد. پوستش کهربایی و صورتش استخونی بود. اون چشای آبی قشنگ که همیشه برق شادی از اون میجهید به شمعی میموند که در حال خاموش شدنه. دستمال سفید و تمیزی تو دستش بود که اون رو روی گونه‌اش گذاشته بود. آخه رهی به سرطان فک مبتلا شده بود و تغییر چهره او کاملا به چشم می‌خورد. کت و شلوار تابستونی با پیراهن یقه باز به تن داشت و یه جفت گیبه سفید و زیبای کرمانشاهی به پاش بود. رهی بدون اغراق یکی از شیک‌پوش‌ترین و خوش‌سیماترین مردان عصرش به حساب می‌اومد. نظافت و نزاکت و ادب اون زبونزد خاص و عام بود. خنده‌رویی و شوخ‌طبعی و رفیق‌بازی و هنرپروری و به خصوص عاری بودنش از هر گونه حسادت و کینه اون رو محبوب جامعه و معشوق زنان و دختران جوان کرده بود. وقتی با اون قد بلند و کت و شلوار اتو کشیده و نگاه نافذش تو خیابون استانبول ظاهر میشد، سرا رو واسه دیدنش به عقب برمیگردوند و همه اونو به هم نشون میدادن. اگرچه رهی از دوران جوانی شهرت داشت، ولی ترانه دلنشین خزان عشق اون که بدیع‌زاده آهنگش رو ساخته و خونده بود، در سراسر ایران غوغایی به پا کرده بود. همه تصور میکردن که این شعر داستان زندگی خود شاعره، در حالی که چنین نبود. رهی خزان عشق رو برای زیباترین زن اون سالها ساخته بود که از شوهر نویسندش جدا شده بود و با نویسنده دیگه‌ای که دوست همسرش بود ازدواج کرد. نه تنها خزان عشق که بسیاری از ترانه‌های اون از جمله به کنارم بنشین با آهنگی از خالدی هنوز که هنوزه مورد پسند و قبول قشرهای مختلف جامعه واقع میشه و جوان‌ترا که به اصطلاح به مدرنیسم رو کردن از اشعار نغز و سنگین و پرمعنی رهی لذت میبرن.
جالبه که من با ترانه خزان عشق رهی رو میشناختم و همیشه آرزو میکردم که اون از نزدیک ببینم. اواخر سال 1320 که احمد دهقان امتیاز مجله تهران مصور رو از شخصی به نام عباس نعمت خرید، در صدد برآمد تا هیئت تحریری تشکیل بده و به همین جهت گروهی از شعرا و نویسندگان رو به خونش دعوت کرد تا در مورد انتشار روزنامه تصمیم بگیره. یکی از دعوت شده‌ها من بودم و چون تو تماشاخونه تهران رفت و آمد داشتم، دهقان از منم خواست که تو جلسه نویسندگان تهران مصور شرکت کنم. شب موعود به خونه دهقان رفتم. در میون انبوهی از حاضران ابوالقاسم حالت رو که تو توفیق همکارم بود شناختم. با یکی دو نفر دیگه غلامرضا روحانی و احمد گلچین معانی که اینا همه عضو هیئت تحریریه توفیق بودن. دهقان حاضران رو یکی یکی معرفی کرد و گفت این شجاع ملایریه، این محمد باقر رحیمی اردبیلیه و اینم رهی معیریه. بی اختیار نگاهم به نگاه رهی دوخته شد و او لبخندی زد و سری تکون داد. پرسیدم شما همون کسی هستید که خزان عشق ساخته؟ صدای خندش بلند شد و جواب داد بله، چطور مگه؟ گفتم صفحه گرامافونش رو خریدم ولی از بس زدم به خشخش افتاده. اون شب بحث و گفتگوی ما به درازا کشید. عده‌ای از شعرا اشعاری رو که برای چاپ در اولین شماره تهران مصور سروده بودند خوندن. ابوالقاسم حالت شعری ساخته بود با این مضمون: رضا شاه در آفریقا ستاده نظر می‌کند جانب کشور ما. رهی که مردی صریح اللهجه بود به عنوان تذکر به حالت گفت که مصرع اول شعر درست ساخته نشده و شعر در واقع کمی کشدار شده. همه خندیدن و همین کلمه کشدار سبب شد که حالت هفته‌ای بعد شعری در توفیق به نام شعر کشدار چاپ کنه. اولین شماره تهران مصور که منتشر شد، اشعاری از رهی، حالت و من در اون درج شده بود. حالا دیگه من رهی رو هفته‌ای یه بار تو جلسه نویسندگان تهران مصور می‌دیدم و گاهی تو خیابون لاله‌زار یا استانبول با هم برخورد می‌کردیم. رهی از قطع شعری که به تهران مصور داده بودم و مربوط به اسکیبازی تو آبلی بود فوق‌العاده خوشش اومده بود و منو تشویق کرد که دیوان شعرای طنزگو به خصوص عبید زاکانی رو بارها و بارها مرور کنم. شعری که مورد پسند رهی واقع شده بود این بود: جمعه در آبلی ای دوست، اسکی‌ها شکست، پا به روی اسکی و اسکی به روی پا شکست. رژ مهری لوژ آبی رنگ ما را سرخ کرد. اسکی مینو به ضرب اسکی مینا شکست. یکی از دوستان مشترک من و رهی میگفت اون روزانه 10 نامه عاشقانه دریافت میکنه ولی به هیچ کدوم از اونا پاسخی نمیده. نمیدونم از جنس لطیف چی دیده که حاضر به ازدواج نیست. یه روز تو دفتر تهران مصور رهی از استقامتش در برابر مشکلات حرف میزد. میگفت در دوران جوانی غفلتاً به دام افیون افتاده و کارش به جایی رسیده بوده که هر روز ساعتها وقتشو صرف کشیدن تریاک میکرده. خوشبختانه خیلی زود به صرافت افتاده و خودشو نجات داده. ولی بعضیا معتقد بودن که تریاک ترک کردن نداره و عواقب اون مرگه. رهی میگفت بدون اینکه به حرف اون گروه توجهی داشته باشم، یه ترازو و یه گوله کامبا خریدم. هر روز که مستخدمه منزل منقل پر از آتیش رو جلو میگذاشت، مقدار مصرفی رو در ترازو وزن میکردم. در یک سو تریاک و در سوی دیگه گلوله کامبا قرار داشت. برای کم کردن مقدار تریاک، روزانه قسمتی از کامبا رو میبریدم. تا سرانجام بعد از ماها تریاک مصرفی من به یه ماش رسید. دیگه کشیدن یا نکشیدن این مقدار تریاک برای من فرقی نمیکرد. آخرین روز که یه روز برفی زمستون بود، زیر کرسی لمیده بودم و از پشت پنجره به افتادن تیکه‌های سفید برف نگاه میکردم. مستخدمه منقل روی کرسی گذاشته بود و رفته بود. 1 ساعت بعد خوابم برد بدون اینکه لب به وافور زده باشم. رهی تا آخرین روز زندگیش نه تنها به مواد مخدر روی خوش نشون نداد، بلکه سیگار هم نکشید. سالم و شاداب و سرحال به نظر می رسید. بعد از کناره‌گیری داوود پیرنیا از کار، این رهی بود که با عشق فراوون برنامه گلها رو اداره می‌کرد. اون روزها می‌دیدم که چطور تمام اوقاتش رو تو دفتر کارش می‌گذرونه. مثل اینکه تو خونش و در میون اعضای خانواده‌اش زندگی می‌کنه. می‌خندید و شوخی می‌کرد و گل‌های جاویدان رو آبیاری می‌کرد. گل‌هایی که امروز زینت بخش آرشیو خصوصی خیلی از هموطنای ماست. این یکی از زیباترین و پرشورترین غزل‌های رهیه که من غالباً زیر لب زمزمه می‌کنم. خیال انگیز و جان پرور چوبوی گل سراپایی، نداری غیر از این عیبی که میدانی که زیبایی. من از دلبستگی‌های تو با آینه دانستم که بر دیدار طاقت سوز خود عاشق‌تر از مایی. مه روشن میان اختران پنهان نمی‌ماند، میان شاخه‌های گل مشو پنهان که پیدایی. رهی معیری نه تنها در سرودن اشعار جدی مهارت داشت، بلکه اشعار فکاهی رو هم در نهایت ذوق و استعداد و با کلام شیرین و محکم می‌ساخت. اشعار اون با امضای مستعار ب میم شاه پریون تو روزنامه‌های فکاهی امید
و به امضای ب میم زاغچه تو بابا شمل به چاپ میرسید. ماجرای عشق رهی معیری به مریم فیروز، دختر ابوالحسین خان فرمانفرما و همسر نورالدین کیانوری. رهی معیری یکی از نامآورترین شاعران دهه 20 تا 50 خورشیدیه که با قریحه چشمگیر و گاه شگفت‌انگیز تخیل دورپرواز و شاعرانه خودشو به تصویر کشیده و اونو در کالبد انواع شعر، حتی ترانه‌های غزلبار و طنزهای بدیع انتقادی و اجتماعی بیان کرده. رهی معیری زمانی عاشق مریم فیروز بود، دختر شاهزاده معروف ابوالحسین خان فرمانفرما. رهی معیری در کنار مریم همچنان از برکت عشق شورانگیز دختر شهرآشوب تهران بالیده شده، مواد مخدر و سیگار رو ترک میکنه و به تشویق اون با نامهای مستعار به نوشتن مطالب انتقادی تو روزنامه‌ها میپردازه. مریم فیروز همواره منبع ذوق شاعرانی اون بوده. مریم فیروز بین رهی معیری و نورالدین کیانوری، رهبر حزب توده، دومی رو انتخاب کرد و در پی ترور نافرجام محمدرضا شاه پهلوی توسط اعضای حزب توده و به دلیل گرایش مریم فیروز به این حزب سال 1333 از ایران فرار کرد و تا انقلاب 57 به ایران برنگشت. ترانه کاروان بعد از فرار مریم از ایران توسط رهی سروده شده و بازتاب رنج شاعریه که بعد از کوچ محبوب خودش تا پایان عمر به تنهایی زندگی میکنه و به یادش ترانه‌ها و غزل‌های زیادی میسازه. مشهورترین ترانه‌های اون خزان عشق، به کنارم بنشین، دیدی که رسوا شد دلم، نوای نی، دارم شب و روز، شب جدایی و چند ترانه دیگه است که در بین مردم شهرت بسزایی داره. رهی معیری به عشق و فراق مریم تا آخر عمر مجرد زندگی کرد و در آبان سال 1347، یعنی 10 سال قبل از بازگشت مریم، بر اثر بیماری سرطان در تنهایی چشم از جهان فرو بست. روحش شاد و یادش گرامی باد. دوستان، در اینجا به انتهای این خاطره میرسیم. با ویدیوهای جدیدمون با ما همراه باشین. پیگیر ویدیوهای ما باشین و اونها رو با دوستای خودتون در میون بگذارید. تا ویدیوی بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپاریم. وقتتون بخیر و به امید دیدار.